جمهوری اسلامی ایران به ترویکای اروپایی در مورد حفظ تحریم‌های موشکی علیه خود هشدار داد. با توجه به گزارش‌ها که کشورهای بریتانیا، آلمان و فرانسه قصد دارند با انقضای تحریم‌های تسلیحاتی سازمان ملل در پاییز امسال خود آن تحریم‌ها را ادامه دهند، سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی دوشنبه تهدید کرد که واکنششان خواهد داد. پنجشنبه گذشته این سه کشور همراه با آمریکا و اتحادیه اروپا در نشست شورای امنیت سازمان ملل به شدت از جمهوری اسلامی به خاطر دادن انواع تسلیحات به روسیه و گروه‌های وابسته به خود در منطقه و همینطور کار کردن روی موشک‌های بالستیک انتقاد کردند. گیتا آریان از وزارت خارجه آمریکا با ماست. گیتا، به نظر می‌رسه احتمال چنین واکنشی از قبل قابل پیش‌بینی بود؟ وقتی که خبر تصمیم ترویکای اروپایی منتشر شد، یک دیپلمات غربی به خبرگزاری رویترز گفته بود که این سه کشور انتظار واکنش دارند از جمهوری اسلامی، اما فقط نمی‌دونن به چه شکل خواهد بود. به هر حال از دیدگاه جمهوری اسلامی، در صورتی که بریتانیا، آلمان و فرانسه این تحریم ها رو ادامه بدن و نگه دارن، تحریم جدید محسوب میشن و اینکه جمهوری اسلامی معتقده که اینها تحریم هایی هستند که برای خودش جمهوری اسلامی این حق رو محفوظ نگه میداره که واکنشی جدی نشون بده. سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی ایران امروز در کنفرانس خبریش این مطالب رو گفت و جمهوری اسلامی معتقده که این مطالبی که سه کشور میگن و تحریم هایی که میخوان بکنن بر اساس ادعاهای بی اساس هستش. حالا سه کشور اروپایی سه دلیل آوردن اون موقع که این خبر منتشر شد برای این تصمیمشون. اینکه جمهوری اسلامی به روسیه پهپاد میده که علیه اوکراین استفاده میشه، احتمال اینکه جمهوری اسلامی در آینده به روسیه موشک بالستیک بده، و سوم اینکه برای اینکه جمهوری اسلامی برجام رو نقض کرد، به این ترتیب از یکی از منافع اون محرومش بکنن. حالا گزارش شده که وقتی انریکه مورا با علی باقری در دوحه ملاقات کردن ماه پیش، اونجا انریکه مورا تصمیم اتحادیه اروپا رو در این زمینه به باقری گفته. حالا معلوم نیست وقتی که باقری قبل از این دیدار با سه نماینده سه کشور اروپایی ملاقات کرده بود، آیا اونجا این مطلب بهش گفته شده بود یا به شکل دیگه. به هر حال سه کشور هلند و آلمان و آلمان و سوئد، اونها میگن که جمهوری اسلامی به طور مستمر به دنبال تهیه و تدارک تکنولوژی از اروپا برای برنامه اتمی و موشکیش بوده.